پامپیو در واکنش به اظهارات غنی گفته است تنها اقدامات آمریکا مهم است. سلام دوستان عزیز، به یکی دیگر از ویدیوهای روز کانال رنگارنگ خوش آمدید. کانال خودتان رو سابسکرایب کنید و از بهترین های روز در افغانستان و جهان بهره‌مند گردید. غنی گفته بود که رهایی زندانیان طالب از صلاحیت آمریکا نیست. به گزارش دفتر منطقه‌ای خبرگزاری تسنیم، مایک پامپیو وزیر خارجه آمریکا در یک برنامه تلویزیونی در واکنش به اظهارات اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان مبنی بر قبول نکردن بخش از توافق آمریکا به طالبان برای آزادی 5000 زندانی طالبان گفت اقداماتی که آمریکا در این رابطه می کند مهم است. اشرف غنی تصریح کرد که مسئله آزادی 5000 زندانی طالبان موضوع داخلی است که دولت افغانستان باید درباره آن تصمیم بگیرد. به کابل هیچ تهدیدی در قبال این موضوع ندارد. پامپیو در این رابطه به تأکید غنی بر عدم تعهد به تمایل برای آزادی زندانیان طالبان به CBS نیوز گفت زیادی خواهند بود که حرفهای خواهند زد، سر و صدای زیادی خواهد بود و همه برای توجه به زمان در رسانه ها رقابت می کنند. چیزی که مهم است اقداماتی است که ما می کنیم و مذاکراتی است که داشتیم. وی با اشاره به صدور بیانیه مشترک آمریکا، ناتو و افغانستان همزمان با امضای توافقنامه قطر به مذاکرات طولانی با طالبان گفت ما راه طولانی را آمده ایم. وقتی من در دوحه بودم، وزیر دفاع در کنار دبیر کل ناتو در کابل بودند و بیانیه مشترکی صادر کردند و از طرف دولت افغانستان نیز تعهد صورت گرفت. پامپیو درباره احتمال آزادی زندانیان طالبان و همچنین رهایی نیروهای امنیتی افغان نیز گفت پیش از این نیز آزادی زندانیان از دو طرف وجود داشته است. ما موفق شده ایم مسیر خود را بر جلو بفهمیم. معاون دفتر سیاسی طالبان عدم آزادی زندانیان آغاز مذاکرات بین الافغانی را با چالش روبرو می کند. اشرف غنی: ترامپ درخواستی برای آزادی زندانیان طالبان نداشته است. کابل تصمیم می گیرد. در رویترز آمریکا تعیین کننده میزان پایبندی طالبان به توافق اشرف غنی. هیچ تعهدی برای آزادی 5000 زندانی طالبان وجود ندارد. وی در پاسخ به پرسش دیگر نیز تصریح کرد که با طالبان توافق جانبی و مخفی صورت نگرفته است، اما در توافقنامه با این گروه دو بخش طبقه بندی شده و محرمانه وجود دارد که مربوط به مسائل نظامی و برای محافظت از نیروی آمریکا هستند. این در حالی است که دولت آمریکا امروز شنبه 11 اُحد در یک اقدام تاریخی با گروه طالبان در دوحه قطر توافقنامه صلح امضا کرد. دو طرف 18 ماه سرگرم مذاکره برای دست یافتن به توافق بودند که بر اساس آن تمام نیروهای آمریکایی در خلال 14 ماه آینده افغانستان را ترک خواهند گفت و همچنین مرحله دیگری از تلاش ها برای برقراری صلح آغاز خواهد شد که هدف آن مصالحه میان طالبان و دولت افغانستان خواهد بود. زلمه خلیلزاد نماینده ویژه آمریکا برای صلح افغانستان و ملا عبدالغنی برادر معاون سیاسی گروه طالبان این توافقنامه تاریخی صلح را امضا کردند. مایک پامپیو وزیر خارجه آمریکا خطاب به طالبان گفت به قولهای خودتان پایبند باشید و به جنگ به داعش ادامه بدهید. همه شهروندان افغانستان از کاهش خشونت بهره‌مند خواهد شد. افزایش خشونت باعث خواهد شد تا توافقنامه نقض شود و شکست بخورد.
ملا برادر پیش از توافق نامه گفت آرزو دارم با خروج نیروهای خارجی از افغانستان صلح این کشور بازگردد. از همه دعوت می کنیم برای ارزش‌های صلح در کنار هم قرار بگیریم. پس از حملات 11 سپتامبر سال 2001 در آمریکا که گروه القاعده مسئولیت آن را بر عهده گرفت، آمریکا از گروه طالبان خواست اسامه بن لادن رهبر القاعده را که در افغانستان به سر می‌برد تحویل دهد. طالبان به این درخواست پاسخ منفی داد و در پی آن آمریکا در سال اکتوبر 2001 علیه طالبان که تقریبا سراسر افغانستان را در کنترل خود داشت حمله کرد و در همدستی با نیروهای داخلی موسوم به نیروی ائتلاف شمال این گروه را سرنگون کرد. از زمان تا حال جنگ خونین میان نیروهای آمریکایی گروه طالبان به نیروهای امنیتی افغانستان در جریان بوده و این طولانی ترین جنگ تاریخ آمریکا خوانده شده است. در مراسم امضای توافق صلح در قطر دولت افغانستان حضور نداشت. نکات مهم توافق نامه آمریکا به طالبان. توافق نامه روی 4 بخش عمده تمرکز است: ضمانت گروه طالبان در عدم استفاده خاک افغانستان علیه امنیت آمریکا و متحدان آن، ارائه جدول زمانی خروج کامل نیروهای آمریکایی به ناتو ظرف 4 ماه آینده، برگزاری مذاکرات بین الافغانی در 10 مارچ و بحث روی یک آتش بس همه جانبه در جریان مذاکرات بین الافغانی. آمریکا متحد شده که ظرف 135 روز نیروهای خود را به 8600 نفر کاهش دهد و بقیه نیروهای خود را ظرف 9.5 ماه آینده از افغانستان خارج کند. همچنین آزادی 5000 زندانی طالبان از زندانهای دولت افغانستان و 1000 تن از کسانی که در دست طالبان اسیرند تا 10 روز آینده در این توافقنامه ذکر شده است. آمریکا همچنین تعهد کرد که با آغاز مذاکرات بین الافغانی علایم تحریم ها علیه اعضای گروه طالبان را بررسی کند و تا 20 آگوست 2020 تحریم ها علیه اعضای این گروه برداشته شود. در بخش دوم این توافقنامه تعهد این گروه در قبال قطع رابطهشان با گروه های تروریستی با جزئیات توضیح داده شده است. اعلامیه مشترک افغانستان و آمریکا همزمان با امضای توافق صلح طالبان با آمریکا، کابل و واشنگتن اعلامیه مشترکی منتشر کردند که در آن به همکاری دو طرف برای مقابله با گروه‌های توریستی تاکید شده است. در بخشی از آن آمده است که آمریکا با تایید و رضایت افغانستان علیه داعش به القاعده عملیات نظامی انجام خواهد داد. اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان در کنفرانس مطبوعاتی در کابل گفت که تمام مواد توافقنامه مشروط است. طالبان باید تمامی تعهدات و شرایط را عملی سازد. در حالی که در دوحه پایتخت قطر مراسم امضای توافق صلح در حال برگزاری بود، وزیر خارجه آمریکا و معاون رهبر طالبان در مورد لزوم استفاده از فرصت تاریخی به دست آمده برای دستیابی به صلح در افغانستان سخن می گفتند. مارک اسپر وزیر دفاع آمریکا و وینس استولتنبرگ دبیر کل ناتو که به کابل رفته اند همراه با اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان در یک کنفرانس خبری به ادامه حمایتشان از افغانستان تاکید کردند. اعلام پیروزی از سوی طالبان. در همین حال شیر محمد استانگزی رئیس دفتر سیاسی طالبان در قطر امضای توافق صلح با آمریکا را توافق برای خروج نیروهای اشغالگر آمریکایی از افغانستان به پیروزی طالبان عنوان کرد و این روز را فتح خواند و آن را به همسنگرانشان و اعضای طالبان که در زندان‌های افغانستان محبوس هستند تبریک گفتند. با سپاس از این که تا پایان ویدیو ما را همراهی کردید. برای دریافت بهترین ویدیوهای روز از افغانستان و جهان بیننده کانال خودتان رنگارنگ باشید.
تا ویدیوی بعد، پدرود.